بیشتر چیکار میکنن اینجا روستا اینجا؟ همین کشاورزی و دامداری دارن اینجا گوسفند داشتیم اما دیگه دامداریمون برچیده شد. درست. دیگه خانواده یه بود 2 تا بز داره. اینجا همه چی هم داره، آب برق گاز و اینا همه چی. چیزی کم نداره. نه هیچی کم. ولی اینجا بشه درسی نداره. نداره اصلا. اینجا مرغ من روز داشتم رفتم مرغ میرفت. حالا که ندارن که خب ندارن. بچه درسی اینجا ندارن. بچه‌هاشون دیگه درساشون بالا شده میرن شهر. چه اینجا اسمشو گذاشتن شورچه مثلا؟ شورچه. از قدیم چه جور بوده که میگفتن شورچه؟ خب دیگه قدیم آبادی شورچه بوده. یعنی اسم دیگه نداشته؟ نه. شور بوده اینجا میگفتن شورچه. آره خب اینجا کمی آب شور بوده. آب شور بوده. مثلا اون آبادی اولی که اومده مرغ دنبی بوده. بعدش مرغ است که پیر برحق. آره اومدم بله پیر. اینجا هم شورچه بالاتر هم شوراباده. این 2 تا ده هر جایی اسمی داره. سلامت باشی از خانم.